مترادف ز از دانش علم عمر زندگی بستر رخت خواب بیماری ناخوشی واپسین آخرین بستگان خویشان اقوام وی او آنگاه که هنگامی که وقتی که اندوه غم غصه جویا گشتن پرسیدن دانشمند عالم خواهش کردن تقاضا کردن مسائل مسئله ها زمانی وقتی باز گفتن دوباره گفتن گرامی عزیز حالت وضعیت ضعف ناتوانی درگذشتن مردن جاهل نادان قدم گام چون وقتی که هنگامی که دم لحظه فراگیری یادگیری به شمار رفتن به شمار آمدن به حساب آمدن تحقیق پژوهش تحقیق کردن پژوهش کردن پزشکی طب رسوم رسم ها ملل ملت ها عصر دوره زمان از جهت از لحاظ پیوسته همیشه همواره حوادث حادثه ها پدیده ها بررسی مطالعه ناشناخته مجهول جهل نادانی قرون قرنها نظیر مانند مثل متضاد حاضر غایب ضعف قدرت قوت توانایی بیماری سلامت نادانسته دانسته جاهل عالم دور شدن نزدیک شدن افتخار ننگ عشق ورزیدن نفرت داشتن به دست آوردن از دست دادن